طرز تهیه سوسیس بندری خوشمزه به سبک ساندویچی‌های تهران. مواد لازم: سوسیس 300 گرم. سعی کنید از سوسیس با کیفیت خوب استفاده کنید. پیاز خلالی شده 2 عدد. فلفل دلمه‌ای سبز ریز شده 1 عدد. رب گوجه فرنگی 1.5 قاشق غذاخوری. پودر فلفل قرمز 1/4 قاشق چایخوری. در صورتی که دوست ندارین سوسیس بندریتون زیاد تند بشه میتونید از پودر فلفل قرمز صرف نظر کنید. پودر زردچوبه 1/2 قاشق چایخوری. پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری. ابتدا سوسیس ها رو به شکل اوری برش بدید. پیازها رو خلالی کنید جوری که کاملا 1 دست خلالی بشه. برای اینکه فقط در ظرف چند ثانیه پیاز رو خلالی کنید میتونید به ویدیوی من در قسمت توضیحات این ویدیو مراجعه کنید. در یک تابه روغن رو گرم کنید، سوسیس ها رو اضافه کنید و سرخ بکنید دو طرف سوسیس ها رو. بعد از اینکه سوسیس ها سرخ شد داخل یک بشقاب اونا رو بردارید. در همون تابه پیازهای خلالی شده رو اضافه کنید و تفت بدید تا پیازها کاملا نرم بشه. در صورت نیاز به روغن میتونید یه مقدار روغن اضافه کنید. بعد از اینکه پیازها کاملا نرم شد فلفل دلمه‌ای خرد شده رو اضافه کنید و کاملا تفت بدید تا پیازها طلایی بشن. سپس ادویه‌جات شامل پودر فلفل قرمز، پودر فلفل سیاه و زردچوبه رو اضافه بکنید و چند ثانیه دیگه تفت بدید. سپس رب گوجه رو اضافه کنید و کاملا له کنید و با مواد تفت بدید. بعد از اون سوسیس ها رو اضافه کنید و کاملا با مواد مخلوط کنید. نیم پیمونه آب اضافه کنید، مخلوط کنید. در تابه رو بذارید و اجازه بدید برای 5 دقیقه زیر حرارت ملایم رو به بالا سوسیس ها کاملا جا بیفته. سوسیس بندری ما آماده هستش. به صورت ساندویچ میتونید میل کنید. فوق العاده خوشمزه.